سلام دوستای عزیز، وقت شما بخیر. امید که جور صحتمند و سرحال باشیم. قسمت در جریان هستیم. ویدیو امروز چی ادامه داره. امروز ما بالای ازی کار میکنیم که چطور میتونیم که یک اپ را انستال کنیم در ویندوز. دیگه برای یاد گرفتن این روش شما میتونیم که ویدیو رو تا پایان تعقیب کنین. خب ما میخواستیم به استارت مینو در قسمت ما کنترل پنل را سرچ میکنم. صفحه کنترل پنل برای ما باز شد. در قسمت پروگرام این فیچرز اگر بالای ازی کلیک کنیم هم میشه و اگر بیایم این به اساس کاتگوری تقسیم کنیم و در قسمت پروگرامز بالای انستال پروگرام کلیک کنیم. در قسمت زیادتر پروگرام های است که انستال شده اما میخوایم که یکی از اینا را انستال کنیم. میایم اولا بالای مثلا ما میایم اینجا ویژوال استودیو کد را انستال میکنم. انستال کلیک کردم. روی شورای خود مطمئن استی ولی خب ما میخوایم که انستال شود. اوکی می ویژوال استودیو کد انستال شد. شما میتونید همین قسم هر اپی را که بخواید را انستال کنید.